means STP چی میکنه in order to provide this desired path redundancy as well as to avoid loop condition. STP defines a tree being and بخاطر اینکه که شما چی کنین provide کنین desired path redundancy یعنی redundant link داشته باشین redundant path داشته باشین path های تکراری باشه path های اضافی باشه redundant link باشه. مثلا یک سوچ است این تو باش که من اینی بکشم که اینی کار کرده بله باشه یک دیگه باشه میبینم نه دیگه نیست باشه نداره فکر کنم دیگه هست این طور مثلا باش که من خیلی پند برم مثلا باش که شپه بگیرم از اینی سویچ هستیست یه هم یک سویچ دیگه هست redundant link داره این چی داره؟ redundant link مثلا یکی دوتا این redundant link پروواید میکنن یعنی میشه شما چی میکنین؟ ببینید جا تعریف کرده که و avoid میکنن loop condition loop condition که هست اینمی که ای خود redundant link داری اینجا باش پینچه شد redundant link هسته ای که مثلا یک کامپیوتر معلومات رو ای کنم مثلا اینجا یک کامپیوتر هسته یک کامپیوتر هست اینجا سیز به ای وصل است ای که معلومات رو ای میکنه از این مثلا از این پورت ما داخل میشه پاس میره پاسی بخاطر redundant link است پاسی متعلقات زنی میکنه یعنی داتا از روی نمیشه پکیج فریم از این فورورد نمیشه و این خاطر که تو امی لوب القزنی نمی اینه میره تو اوید کنی شما چی کانفیگر میکنی STP را spanning tree protocol که اینه لوب چی میکنه لوب این redundant link هست اینی رو چی میکنه براتون این باشه اینجا براتون میگم اینجا گفته STP اینجا باش تعریف کردم مثلا STP forces certain redundant data paths into a standby blocked state اینی redundant link هست او را میگه چی میکنه براتون بلاکش میکنه این بلاک استیت است یک استیت حالتی که او را بلاکش میکنه براتون standby میبینی آماده باش standby میساش و and leave other paths in forwarding state و پدهای دیگه که هستن اینی پد دیگه مثلا یک پدش رو چی میکنه براتون یک پدش که هست اینی پده براتون بلاکت میکنه و اینی پد دیگهش که هستن این دیگهش میوانه forwarding state forward که پا frames براتون forward کنه فهمیدین؟ اگه بلاک نکنه شما STP رو کنفیگر نکنید هم تعلقات زنه میره لوپ کنه میره و لوپس شما اگه میخواین avoid کنین prevent کنین باید STP کنفیگر کنین STP چی میکنه؟ اینی redundant link است یعنی لینک اضافی که است پد اضافی که است ایره براتون بلاکش میکنه یعنی ده چی میمونشه؟ ده standby state میبانشه ده block state میبانشه و دیگه این پد دیگهش که هست ایره دیگهش ایره باز forwarding است که به اون پکیج سمو فریم برات forward کنه خب اینجا گفته if a link in forwarding state becomes unavailable اگر مو یک ده گفته که اگر یک لینک اگر if a link in forwarding state becomes unavailable اگر اینی لینک است که ده چی هست ده یک forwarding state است یک حالتی که مو فریم براتون forward میکنه اگر نمی unavailable شوی چی شو؟ unavailable شو یعنی غیر قابل است یعنی که از این فریم روی نشه forward نشه باز چی میکنه؟ امی که ده standby state است یعنی standby ای واپس به چی میه؟ پس به forward state میه که پسی براتون چی کنه؟ مو فریم forward کنه و پسی همون تو چی میکنه؟ اینه میره STP reconfigures the network واپس reconfigure میکنه نتورک and reroutes پس مسیراش چی میکنه؟ مسیرها همه دیتارش میکنه تغییر میکنه through the activation of the appropriate که شما همه صحیح همی پتا را شما صحیح کنفیگر کرده باشین فهمیده؟ خب with STP the key for all switches خب گفته که همی سویچ که هست in the network to elect a root bridge همی سویچ ها که هست در نتورک چی سلکت میکنه؟ یک root bridge رو انتخاب میکنه root bridge انتخاب میکنه that becomes the focal point خب باش بات میم کنم یک focal point میشه focal point کسی یک
پوینت مرکزی می باشد در شبکه‌تان. و چی میکنه همی روت بریج که تو گفتی؟ all other decision in network، all تمام تصامیم که در شبکه است، such as مثلا چی؟ طور مثال which port to block، کدام پورت رو بلاک کنه، کدام پورت which port to put in the forwarding state، کدام پورت شده forwarding مود بانه که لینک مو frames مو دیتا را براتون ترانسمیت کنه. مثلا ببینید این سویچ است، اینی دو تا سویچ است. گفت که سویچ چی میکنه؟ یک روت بریج سلیکت میکنه. روت بریج چی میکنه؟ روت بریج کس براتون یعنی دیسیژن میگیره که اینی ریدینگ لینک است، یعنی تکراری است. اینی ایره براتون چی میکنه؟ مثلا تصمیم میگیره که اینی ده ایره بلاک کنه و مثلا کامش یعنی which is یعنی کامش در فورواردینگ مود بانه که فریمر رو کنه و کامش در بلاک باشه. او تصامیم چی میگیره؟ او دیسیژن همین روت بریج میگه. روت فهمیدین یا نفهمیدین؟ خب بین یک چیز دیگه spanning tree protocol configuration شد بین. حالا فهمیدین که چی هستن؟ by default گفته که STP is enabled on VLAN 1. by default کسته on VLAN 1 کسته. VLAN گفتم by default کست کل همون پورتا کست اوزو VLAن همین VLAن 1 کسته. connected to چی هست؟ administrative defined port هسته. and all newly created VLANs. و ابو یک نام کریت کنیم VLAN مثلا دو VLAN ها تیار کنیم و هم دوام یعنی by default configured است. حاجت به این است که تو بری رو configureش کنی. Because of this, there are no commands required to enable STP. یعنی هیچ کامند که ضرورت نیست تو که بیری STP را enable چی کنی، یعنی براتون باید که فعال کنی STP را. گفته if for some reason on older switch، اگر با بعض دلایل باشه و همون older switch ها که switch های کهنه هستن، یعنی switch هایی که در وقت های پیش بوده، اگر او یعنی as STP disabled on specific VLANs، یعنی اگر چی باشه؟ اگر دیسیبل باشه، یعنی بعض VLAN ها تیار کنین در او VLAN هم STP disabled هستن. اینی کامند است، اینی کامند را میتونین یوز کنین که شما چی کنین؟ امو که دیسیبل شد پس رینیبلش کنین. خب چطور؟ ایده کدام مود میره؟ خب شما میفهمین ایشون در global configuration مود و spanning tree VLAN امو VLAN آیدی را بتین براتون چی میگن؟ enable STP را آن امو VLAN که امو VLAN آیدی که تو دادی VLAN 2 VLAN 1 دمو VLAن امو STP را برای چی میکنن؟ enableش میکنن، فعالش میکنن و این خلاص این قدر. فهمیدین؟ یا نه زمان فهمیدین؟ و یک چیز دیگه میگه گفته که کمی چطور یعنی کامش روت بریج سلیکت میشه. اونجا خود دو تا بریج بود، یعنی تو کدامش بفهمی و کدام هم سویچ ها اینجا دو تا سویچ هست، یعنی چی بفهمی که این روت بریج است و این نیست. کدام از این دیسیژن میگیره که این پد، این دیتا پد میگن که در فورواردینگ استیت باشه یا در بلاک استیت باشه. صحیحه؟ این تصمیم ببینین هر کامش اینجا گفته each switch begins with a priority of این قدر. هر سویچ که با این priority start میشه. خب این میگم این priority که combine میشه with MAC address of each switch، یعنی با امی priority که با MAC address switch MAC address رو با MAC address رو combine میشه یکی میشه. صحیحه؟ او گفته during root switch election وقتی که امی root select امی که امی root bridge که selection میکنن او گفته the switch with the lowest bridge ID. وی که امی lowest IDش چی باشه؟ گفت که اینی پرایتویش همراه MAC addressش یکی میشه. وی که اموی عدد اموی که lowest باشه عدد کمتر باشه اونمو با عنوان چی انتخاب میشه؟ elected as root switch root bridge انتخاب میشه، root switch انتخاب میشه. کنمو تصمیم میگیره که او در فورواردینگ استیت باشه یا در ستند بای استیت باشه. صحیحه؟ این تو باش که اینجا تصویرش بود در تصویرش ببینین. STP میبینی اینی MAC address، اینی یعنی پرایتری با اینی چی میشه؟ کامباین میشه. اویی که یعنی lowest چی داره؟ lowest پرایتری داره. چی داشته باشه باید؟ lowest bridge ID داشته باشه و به عنوان چی انتخاب میشه؟ will be elected the root switch. او root switch select میشه. bridge ID از این مثلا ببینیم bridge ID اینی سه کنی اینی اکام از یک عدد کمتر است
مثلا مگر از برج آیدی از ببینید 32 ارقام از این که شما مو آیدیش کم باشه او به عنوانش انتخاب میشه رود برج کو فقط او هم تو چی نمیکنی که بری تو کامن نوشته کنی خودش گفتم کانفیگرد است آجا به تو نیست که تو کام گفت که required no command to enable که انیبل کنی STP را وجود داره خو یعنی ضرورت نیست که تو کانفیگر شده هستن. خب یک چیز دیگه که شما خودتان چی یک سویچ روت سویچ سلکت کنین روت سویچ الکت کنین خودتان منوال یکی اتوماتیک خودش سلکت میکنه هر کامش که پرایوریش و همین مگ ادرسش کم باشن او خودش چی میکنه روت بریج سلکت میکنه و تو میخوای یک سویچ خودت میخوای که روت بریج باشه که روت بریج چی میکرد که میگفتن در فوروردینگ استیت باشه استندبای استیت شما کامند دارین STP spanning tree نوشته کنین و ویلن آیدی را بتین و بعض ویلن آیدی را که دادی ویلن یک است مثلا بای دیفالت است کلش گفتم بای کانکتد تو چی هست همی پورتا با به می ویلن یک کانکت است به می ادمنستریتیو دیفاین پورت او ویلن آیدی را بتین و بعد از اون روت پرایمری بتین روت پرایمری باشه یا اگر میخواین تو set the switch to become the secondary root bridge select میکنین secondary که primary select میکنین دیگه secondary شما میخواین که یک switch تا میخواین secondary bridge شا یا secondary root شا یا primary شا فقط تفاوتش است که یکی primary اولی است و دومی است نه شما دمون ویلن آیدی میرین و root secondary نوشته کنین خلاص و اگر شما این priority set میکنین set the switch priority as the default switch defaultش چقدر است 32 768 است این defaultش از priorityش و شما میشه که این تو خودتان هم دلخواه ولیو برش بتین منتها گفته less than چقدر نباشه یعنی کمتر از این نتین اون ولیو از اوره مقدارش بیشتر از او بتین ها priorityش کدام این یک پرایوری است این براتون بایم که یک آیدی است بریج آیدی میگن نمیشه شما او را ارقام از این کنو بیشتر باشه خب نمیشه که نمیره تو دایی کامند کسی نمی پرایوری رو تغییر میدی گفته که منطقه کمتر از این نتین او رو باید بیشتر از این عدد بتین بیشتر از این ولیو بتین که شما کامند دارین spanning tree ویلن و ویلن آیدی بتین پرایوریش که هر قدر که پرایوری میتین منطقه بیشتر از این عدد بتین کار میتن و خلاص این اقل کامند بود میبینین چیز دیگه نداره شاید همون تعریف بود و کامندهایش هم گفتم که اگر در بعض سویچ های اولدر سویچ باشه و بخاطر بعض دلایل و دیسیبل کرده باشین در بعض ویلن ها شما او را دیسیبل کرده باشین او باز کامند داشتین که چه قسم انیبل کنیم یک کامند است که انیبل میکنین چی بود فقط spanning tree ویلن و ویلن آیدی بده دمو ویلن امو مثلا ویلن یک است تو گرفتی دو سویچ امو امی چیز از غیر فعال کردی STP را امی spanning tree پروتکل اگر واپس نمیخوای انیبل کنی اینی کامند نوشته کن در کانفیگریشن مود برو spanning tree ویلن و ویلن آیدی را بده خلاص این بخاطر چی ضرورت نداره اینجا من گفتم که by default STP is enabled on VLAN یک اگر newly create هم کرده باشی دوام می enable دستم میگه there are no commands required to enable STP هیچ command required نه ضرورت نیست که enable کنی STP را صحیح است؟ اینی درستم بود بس سنم قدر فردا باز خوب بستم باز فردا اگه خواستین امو چند کامند که از روم